ویروس عالمگیر کرونا از نوع کووید 19 علاوه بر اینکه تا به حال جان ده ها هزار انسان را گرفته، تغییرات شگرفی هم در نوع روابط انسان ها و مناسبات اجتماعی به وجود آورده و شکل زندگی را اونطور که تا به حال میشناختیم عوض کرده. این وضعیت جدید سوالهای بسیاری را در ذهن ها برانگیخته، از جمله اینکه آیا بعد از پایان این ماجرا زندگی به حالت اول برخواهد گشت؟ انسان ها با هم همون برخورد های معمول گذشته را خواهند داشت؟ رابطه حکومت ها با شهروندان همون خواهد بود که تا قبل از شیوع این ویروس بود؟ چه تحول ماندگاری بر ذهنیت آدم ها بر جای خواهد گذاشت؟ اینها سوالاتی است که ذهن بسیاری را به خود مشغول کرده و متفکرانی همچون نوم چامسکی، یووال نو هراری، یورگن هابرماس و دیگران در این باره اظهار نظر کردند. از بین متفکران ایرانی هم رامین جهانبگلو در این باره مقالاتی منتشر کرده و در حال حاضر در محل قرنطینه‌اش در هند مشغول نوشتن کتابی درباره دنیای بعد از کرونا است. رامین جهانبگلو استاد دانشگاه و مدیر مرکز خشونت پرهیزی و مطالعات صلح مهاتما گاندی در هندوستان از محل قرنطینه‌اش در دهلی مهمان من است. اینجا در خانه‌ام در محل قرنطینه من. در ضمن همکارم سایمون موریس کارگردان برنامه هم این گفتگو را در محل قرنطینه‌اش در خانه‌اش ضبط می‌کند. به دنیای کرونا زده خوش آمدید. رامین جهانبگلو به برنامه به بعد دیگر خوش آمدید. سلام میکنم خدمت شما و بینندگانتون و ممنون از دعوتتون. آقای جهانبگلو، تردیدی نیست که این عالمگیر شدن ویروس کرونا تا به حال عواقب بسیار زیادی علاوه بر مرگ انسان ها داشته. فلج شدن اقتصاد، بیکار شدن میلیونی مردم، فقر رو به افزایش و به هر حال تعطیلی عرصه‌های گوناگون زندگی و از همه مهمتر خانه نشینی، نمونهش همین شیوهیه که ما داریم با هم گفتگو میکنیم. ولی سوال اساسی تر الان در اذهان اینه که فردای بعد از کرونا دنیا چه شکلی خواهد بود، یعنی مردم در واقع نگاهشون به این دوره چیه و چه تغییری خواهند کرد. شما البته در این مورد مقالاتی نوشتید، از جمله درباره شکنندگی انسان صحبت میکنید که به هر حال آگاهی انسان به شکنندگی خودش. شما فکر میکنید این آگاهی به شکنندگی انسان در واقع ثمره کروناست یا اینکه این آگاهی وجود داشت منتها الان به طریق زنده شده؟ خب این شکنندگی همیشه وجود داشته، این اصلا جزئی از ساخت هستی شناختی انسان هستش، ولی بحران‌های عصبی کرونا که در تاریخ بشریت به وجود میان، حالا میتونن اینا اپیدمی‌هایی باشن مثل کرونا یا طاعون، یا میتونن جنگ‌های جهانی باشن مثل جنگ جهانی اول و دوم، به هر حال بشر با این شکنندگی روبرو میشه. مثلا ما اگه بخوایم مثال این بیماری ها رو بزنیم، در این بیماری ها در گذشته در دو عهد عتیق مثلا در قرن هفتم میلادی موجب شد که مثلا بیزانس تضعیف بشه، بنی امیه به عنوان یک سلسله تضعیف بشه، بعد شما بحران طاعون قرن 14 میلادی رو دارید که در اون باز دو مرتبه اروپا رو میبینید که چقدر تضعیف میشه، انسان ها دو مرتبه شروع میکنن فکر کردن درباره خودشون و درباره اینکه چه وضعیتی دارن و چگونه میتونن از اون فراتر برن، و همینطور هرچی ما جلوتر میریم این مسائل هستش. البته دو بخش همیشه داشته، حالا از چه شهرهای طبیعی که مثلا من بهش زلزله لیزبون هم اضافه میکنم چون فلسفه عصر روشنگری خیلی دربارش نوشتن و علیه مسیحیت و به نفع روشنگری خیلی دربارش ولتر و روسو اینا صحبت کردن، ولی اگه ما بخوام درباره جنگ ها هم صحبت بکنیم میبینید که هم با خودش خوشبینی های میاره، مثلا جنگ جهانی دوم با خودش اتحاد اروپا رو آورد، حقوق بشر رو آورد، سازمان ملل رو آورد، ولی در ضمن خب شما میبینید که بعضی مواقع سقوط امپراتوری ها با جنگ جهانی اول هست، در جنگ جهانی دوم این اتفاقات
نیک میفته و الان کرونا دقیقا ما رو در مقابل یک سری شکنندگی قرار داده که باید از خودمون این سوالات بکنیم. حالا این شکنندگی ها هم اقتصادیه که همه از اون وحشت دارم بیش از حد، به خاطر اینکه طبیعتاً جامعه در یک وضعیت جانی سازی هستیم که اقتصاد بازار مهمترین منطقه در زندگی افراد و از بیکاری میستن میترسن، از ورشکستگی اقتصاد جهانی میترسن، ولی با خودش به هر حال سوالهای سیاسی هم میاره. اجازه بدین در روی خود ذهنیت انسان در این مرحله بمونیم و اون مسئله اینه که به هر حال همطور که شما خودتون الان توضیح دادین، بشر با امراض عالمگیر دیگری هم در گذشتهش مواجه بوده، در نتیجه این خودآگاهی قاعدتا براش تازه نیست. ولی در این دوره شما فکر میکنین که بشر بعد از کرونا چه درسی میگیره از این فاجعه در واقع؟ من فکر میکنم که دو پرسش اصلی که برای انسان همیشه مهم بوده و اتفاقا هم هنرمندان هم فلاسفه هم شعرا همه درباره صحبت کردن، یکیش مسئله زندگیه، یکیش مسئله مرگ، و این دو پرسش بعد از کرونا هم دو مرتبه مطرح خواهد شد. یعنی پرسش اصلی که من خودم در واقع در این کتابم کردم و میبینم که دیگران هم میکنن اینیست که آیا شیوه زیستنی که ما داشتیم به ویژه در قرن 20 و 21 و اینکه خوشبختی رو با این وضعیت جهانی سازی تعریف کردیم و با انباشت سرمایه و با مسئله مصرفی بودن، آیا این شیوه زندگی خیلی پیچیده و غیر ساده این ادامه باید پیدا بکنه یا نه؟ دوم مسئله رابطه ماست با جهان، خصوصا برای اینکه اکثر این بیماری ها از جمله کرونا به خاطر ارتباط غلط ما با جهان و با حیوانات و با نباتات. ما باید این صحبت و این سوال اتفاقا خیلی بودیستی هم هست از خودمون بکنیم که آیا ما به این نحوه شیوه خوردن از بین بردن طبیعت ما ادامه خواهیم داد یا اینکه میخواهیم که وارد یک فاز دیگه بشیم و از خودمون یه پرسش های بکنیم. و البته پرسش بزرگ دیگه مسئله مردن و اینکه آیا ما به مرگمون میخواهیم یک معنایی بدیم یا اینطور که کرونا و بیماری از جمله کرونا به وجود میارن ما یک مرگ کاملا بی‌معنا داریم. یعنی در واقع شما انسان‌هایی که همین الان در این چند ماه گذشته از کرونا مردن، نه کسی اسمشون رو میدونه، نه گورستانی دارن، نه کفن و دفنی داشتن. خب این دقیقاً زندگی نیست که انسان برای خودش انتخاب کرده. برای اینکه زندان اگه انسان قرار زندگی بی‌معنا بکنه همون بهتره که متولد نشه. نه. حالا آقای جانبرلو از نظر فلسفی، نگاه فلسفی انسان، آقای یورگن هابرماس میگه که از نظر فلسفی میبینیم که این شیوع جهانی اندیشیدن را نزد همه تقویت کرده. نوع تفکری که تاکنون منحصر به کارشناسان بود حالا نزد مردم عادی بیشتر شده. هر کس باید تصمیم بگیرد و دست به عمل بزند، اون هم با آگاهی از ندانستن. یعنی در واقع یعنی به عبارت دیگه آقای هابرماس صحبت میکنه که انسان بعد از این ماجرا در واقع انسان اندیشمندتریه. نظر شما هم همینه؟ نه، من نظرم این نیست. من بیشتر با در مقاله خودم نوشتم به هراری خیلی نزدیکترم که اون هم مفهوم همبستگی رو استفاده میکنه. یعنی در واقع به جای اینکه بگیم که انسان‌ها اندیشمندتر میشن به خاطر اینکه خب شما برای اینکه اندیشمند بشین به هر حال باید که از این مراحل عبور بکنید، باید بگیم که انسان برمیگرده به دو موضوع اصلی، دو مفهوم اصلی که بخشی از ساختار ذهنیش هست. یکی مسئله اشتفقت و دومی مسئله همبستگی. انسان اساساً میتونه نسبت به ترحم و شفقت داشته باشه نسبت به انسان دیگه و نسبت به جهان اطرافش، میتونم نداشته باشه، ولی وضعیت مثل کرونا اینو به وجود میاره. بعد ما همبستگی میتونیم داشته باشیم. حالا این همبستگی رو خیلی ها به صورت سیاسی اقتصادی یا اجتماعی میان توصیف میکنن، ولی اونجور که من ترجیح میدم توصیف بکنم این همبستگی در واقع همبستگی بخاطر من اسمش رو همبستگی آسیب دیدگان با الهام گرفتن از یک فیلسوف چک یان پاتوشکا،
این به خاطر اینکه ما هممون داریم رنج میبریم به همدیگه نزدیک میشیم. این رنجی که ما داریم هممون میبریم، این فاصله گذاری اجتماعی به قول معروف که در واقع یک تنهایی اجتماعی هست و ما هممون در این تنهایی اجتماعی به هر حال رنج میبریم، این موجب میشه که ما بتونیم درباره دیگری هم فکر بکنیم. خب طبیعتاً اگر ما این شفقت در اون بیدار بشه، این ترحم در اون بیدار بشه که جزی از من فکر میکنم بدنه در واقع نفس انسانی هستش، ما بیشتر به این طرف میریم و این همبستگی قوی تر خواهد شد. خب حالا این همبستگی در حال حاضر البته نمود بسیار بسیار زیادی داره. ما فقط نمونهش یک پیرمرد 99 ساله انگلیسی هستش که این از افسران ارتش سابق بوده و این تصمیم میگیره که مثلا تو خونش با اون عصای چارپایش مثلا 100 بار داره باغچه خونش بگرده و از این طریق پول جمع کنه برای به اصطلاح سازمان بهداشت عمومی اینجا و سقفش هم 1000 پوند تعیین میکنه. این تا الان که ما داریم صحبت میکنیم بیش از 12 میلیون پول جمع شده براش. یعنی نمونه نوع همبستگی و همیاری که ما الان در حال حاضر میبینیم. ولی به نظر شما این ماندگاره؟ یعنی یک خصلتیه که بشر بعد از این هم خواهد داشت؟ این میتونه ماندگار بشه به شرطی که دولت ها هم به ما کمک بکنن، یعنی دولت ها به شهروندان کمک بکنن که متاسفانه چنین نیست الان. در بهترین وجه در بعضی در بین دولت‌های اروپایی و آمریکایی هم اینطوری نیستش، به خاطر اینکه خب اینا به شهروندان در مورد بعضی از این دولت‌ها در مورد کرونا و مرگومیر کرونا دروغ گفتن. اولین چیزی که شهروندان در این همبستگی میان خودشون هست به عنوان انسان در لیدرهاشون نمی‌بینن، در رهبرانشون نمی‌بینن، اخلاقه. ما الان در جهانی زندگی میکنیم که فاقد رهبر اخلاقیه، یعنی ما احتیاج داشتیم که الان یک ماندلا داشتیم، ما احتیاج داشتیم که الان یک کابل داشتیم، احتیاج داشتیم که یک گاندی داشتیم که وقتی میاد و به ما یه چیزی در مورد کرونا و در مورد آینده بشر میگه ما باور کنیم. ولی به سختی ما میتونیم دونالد ترامپ، اوربان، اردوغان، سیاستمداران ایرانی و دیگران باور بکنیم و این فاصله که بین شهروندان و دولت‌ها افتاده اتفاقا نشون میده که دولت‌ها نتونستن و دولت مردان در هیچ جای دنیا تقریبا نتونستند که اینا بیان و این اداره کنند این بحران کرونا رو. و اتفاقا مردم از جمله دکترها، پرستارها، کسانی که در مغازه‌ها کار میکنن، اونها قهرمانان اصلی هستن که مردم اتفاقا براشون میرن و کف میزنن هر روز و اونا هستن که دارن به مردم سرویس میدن. دولت ها که به مردم اصلا سرویس نمیدن، فقط بهشون به مردم میگن شما در قرنطینه باشید. تازه اضافه بر این چیزی که اتفاقا همه دارن درباره صحبت میکنن از جمله فلاسفه اینیست که آیا این دنیای دیجیتالی که و مجازی که دولت ها دارن ما رو به طرفش میبرن، آیا این دولتی است که دولت‌های و این وضعیتی است که آزادی‌های مدنی ما را از ما خواهد گرفت یا نه؟ خب خیلی از دولت‌ها از جمله دولت مجارستان، البته من دولت‌های خاورمیانه را هم جزش قرار میدم، اینها به بهانه کرونا میتونن آزادی‌های مدنی ما را کمتر و کمتر بکنن. به اتفاقا این کار هم دارن انجام خواهند. خب حالا به هر حال از نظر همبستگی و همیاری داشتیم صحبت میکردیم، اینها در جوامع به صدا که اصلا دموکراسی برقراره معمولا اینها خیلی زود نمود پیدا میکنه و خیلی هم گسترده میشه و تا حدودی ماندگار هم هست. ولی در جوامع دیکتاتوری و بسته چی؟ شما فکر میکنین که این سبب میشه که یک تغییرات اساسی به وجود بیاد از نظر ذهن آدم ها منظورمه؟ خب ببینید ذهن انسان ها در طول تاریخ چگونه تغییر کرده؟ درسته که با حوادث بیرون ممکنه این تغییر کرده باشه، ولی یه سری عواملی احتیاج داره که عوامل آموزشی احتیاج داره که اینها در واقع این ایده ها رو بیان و بتونن پخش بکنن. اگه شما این عوامل رو بکشید، نابود کنید، در زندان قرار بدید، به تبعید بفرستینشون، این ایده ها رو کی پخش میکنه در میان مردم؟ یعنی این نتایجی که همین نتایجی که ما شما داریم الان با هم صحبت میکنیم، درسته که از طریق رسانه های اجتماعی ممکنه
به گوش مردم برسه، ولی بالاخره اون مردمی که باید آگاه بشن و این آگاهیشون رو تبدیل به یک دینامیزم پویایی سیاسی اجتماعی بکنن در جامعه خودشون و یک تغییراتی رو به وجود بیارن، اونجا شما یه عواملی همیشه در تاریخ داشتید. فرض کنیم مثلا من هم که مثال زدم در با رابطه با زمین لرزه لیزبون، شما آدمایی مثل ولتر و روسو رو دارید که اونها مثلا شروع میکنن به نقد کردن مسیحیت و اینکه اگر خداوند یک جهان زیبایی آفریده پس چرا مردمان توش میمیرن و زمین لرزه میشه. مثلا فرض کنه از این نوع سوالات کردن که خب اینا تبدیل شده به سوالات فلسفی، ولی خب دستاوردش به هر حال انقلاب فرانسه است. حالا من نمیگم که الزاماً به خاطر زمین لرزه لیزبون بوده، ولی حتما دستاوردش به خاطر روسو و ولتر بوده. ما احتیاج به این افراد داریم. الان در جهان امروز تعداد این افراد کمن. شما خودتون افرادی که نام بردید فقط 3 یا 4 نفر بودن که جز فلاسفه امروز دنیان که در آمدن و این مسائل رو نوشتن و شاید افرادی مثل من و شما و شاید دیگران بخونن. ولی ما احتیاج داریم که یک پویایی به وجود بیاد و این پویایی باید یک پویایی آموزشی باشه و باید دیدش که تا چه حد شهروندان میتونن حتی در دموکراسی ها فاصله بگیرن از این پوپولیزمی که امروزه شما در اروپا هم میبینید. در کشوری که شما دارین الان زندگی میکنین انگلستان این پوپولیزم وجود داره. آقای بوریس جانسون به عنوان نخست وزیر اون مملکت اگر نیاد و حقیقت رو به مردم بگه و به خاطر اینکه بخواد سر قدرت باشه، خب مردم نمیتونن به اون نتایجی که میخوان برسن، خشمگین میشن. خشمگین شدن مردم و توده ها معمولا به سمت روشنگری هیچ وقت نرفته، برعکس اتفاقا به طرف خشونت میره و به طرف رفتن و پیدا کردن گوسفند قربانی و چیزهای دیگه. خب حالا شما اخیرا در یک مقاله‌ای که در نشریات فرانسوی و انگلیسی منتشر کردید یک مقایسه تاریخی کردید بین عالمگیری کرونا در امروز و همه‌گیری‌های گذشته و نتیجه می‌گیرید که عجیب است که شیوع جهانی امراض هم این نقد قول می‌کنم از شما عجیب است که شیوع جهانی امراض همیشه در کنار رنج و سرخوردگی و استیصال لحظات شکوهمندی تمدنی، پیروزی و افتخار هم دارد. البته صحبت کردیم تو خیلی مختصر راجع به این واسه مثال هایی هم زدید، ولی چه مثال تاریخی برای این نظرتون که در واقع این بساب جنبه های شکوهمندی تمدنی و افتخار داره دارید که بدن؟ بله من میخوام یه توضیح بدم. این خود بیماری یا خود اپیدمی که افتخاری نداره. من منظورم در واقع در ارتباط با امپراتوری های یا سلسله هایی بود که در همون دوره که اتفاقاً مثلا طاعون میاد، طاعون جوستینیان میاد یا طاعون سیاه میاد یا مثلا وبا میاد، اونها در یک فاز از افتخار هستن، یک فازی هستن که فکر میکنن که هیچ حمله بهشون صورت نخواهد گرفت. شما روم شرقی و بیزانس رو دارید که در وضعیت خوب به سر میبره. قبل از این تامون تا یه حدی شما سلسله بنی امیه رو دارید و در دوره های بعد خب شما خیلی چیزا بیماری دیگه دارید. بعد اتفاقا خیلی جالبه این بیماری ها دقیقا برای وضعیت زندگی ما در قرن 21 هم این اتفاق داره میفته. یعنی شما یک فرایند جهانی سازی دارید که این جهانی سازی میاد و به هر انسانی میگه که تو میتونی پولدار بشی، تو میتونی خوشبخت بشی، تو میتونی هر چی دلت بخواد رو انجام بدی، تو میتونی از این ور کره ارض به اون سمت کره ارض بری. و به خاطر همین میلیون ها آدم فقیر و آدم هایی که ممکنه که فدا بشن در راهی که در سوی اروپا و آمریکای شمالی میرن حاضر میشن که بیان سوار قایقایی بشن و حتی بچه هاشون غرق میشن برای اینکه برن به سمت این اوتوپیا یا این ناکجا آبادی که جهانی سازی برامون ایجاد کرده. خب تمام بحثی که ما داریم الان میکنیم که دقیقا بحث فلسفیه، آیا این شیوه زیستنی که جهانی سازی به ما میگفته همونطور که در بیزانس مثلا یک نحوه زیستن و نحوه از بودن بوده که مورد سوال قرار گرفته یا در جاهای دیگه، آیا این مورد سوال قرار میگیره؟ بله تاریخ ما نشون داده که همچین مورد سوال قرار میگیره. به هر حال هیچ کدوم از این دولت ها، هیچ کدوم از این امپراتوری ها، هیچ کدوم از این وضعیت ها
همیشگی نیست. اولین موضوعی که به نظر من خیلی مهم هستش که کرونا حتما مورد سوال قرار میده، این فردگرایی بی‌بندوباره. فردگرایی بی‌بندوباری که موجب میشه که کاملا بی‌توجهی نسبت به آدم‌های دیگه، کاملا اینکه من اصلا آدم‌ها بیان و در کره شمالی عرض زمین بیان بگن که ما برای اون مهم نیست که در جنوب چی میگذره و انسان‌ها در دهقانان هندی، بنگلادشی، پرویی اینها نابود میشن و ما میخوایم این زندگیمون ادامه بدیم. اتفاقا ما وقتی که کرونا پیش آمد نمونه‌هایی از این هم داریم. من یکی از نمونه‌هایی که براتون مثال بزنم در خود ایرانش، حالا میگم ممکنه هموطنانم خوشحال نشن ولی واقعا این واقعیت داره دیگه، این اتفاقاتی که افتاده در همین سایت های نوشته شده بود که ایده میخواستم برم مهمونی، همشون تست کرونا دادن. یک خانومی رو که گفت من دکترم، به هر کدومشون 850 هر کدوم 850 هزار تومان دادن، تست کردن رفتن مهمونی. خب این حالا هر کسی میتونه خوشبختی خوشحال باشه و خوشنود باشه، ولی به هر حال این پرسش یک پرسش اجتماعی و جهانی و انسانی هم هست. یعنی کرونا یک بدبختی است که همین ماها رو به هم دیگه نزدیک میکنه. خب حالا شما صحبت از نوع حکومت ها کردین، الان سوالی که بسیار مطرحه مسئله آینده نولیبرالیزمه که با توجه به اینکه دولت مجبور شده که نقش بسیار مؤثر و اصلی داشته باشه توی این جریانات، با توجه به ساقط شدن اقتصاد و به طور کلی وضعیت بیکاری، اینکه مردم دارن فقیر میشن، اینکه دولت مثلا در بریتانیا که به اصطلاح یکی از دولت‌های محافظه‌کار دست راستی ترین شاید سر کار باشه، این مجبور شده که مسئولیت تمام امور رو به عهده بگیره و حتی در بخش خصوصی و اقتصاد بازار ناچار شده برای نجاتش دست به دامن دولت بشه. اینها بسیاری این سوال رو مطرح میکنن که این نشان دهنده اینه که نولیبرالیزم در واقع شکست خورده. شما فکر میکنید که واقعا اینطوره؟ خیلی امکان زیاده نولیبرالیزم ممکنه شکست بخوره و سرمایه‌داری حتما شکست نمیخوره، به خاطر اینکه یه مقداری اگه بتونم اینطوری به این صورت بگم، سرمایه‌داری تا حالا از بحران‌های خیلی شدیدتری هم عبور کرده و همیشه جوری خودش رو نجات داده، به ویژه اینکه ما بدیل خیلی قوی در جهان امروز در مقابل سرمایه‌داری نداریم و سرمایه‌داری که همراه باش تکنولوژی هم هست و میتونیم بگیم که الان بیشتر و بیشتر خیلی داره تبدیل میشه به سرمایه‌داری کورپوریت و اینکه این سازمان‌های چند ملیتی هستن که تن همیشه از همه بدبختی انسان میان و پولدار میشه. الان شما آمازون رو نگاه کنید، آمازون در تمام دنیا مردم دارن بیکار میشن، آمازون رو استخدام میکنه، بین 75 تا 3000 نفر گفته من استخدام میکنم. خب این یه وضعیت غیر قابل قبوله. یه مسئله دیگه که من میخوام به اضافه کنم، ببینید یونانیان باستان یک مفهوم خیلی جالبی داشتن که اینو بعدا مسیحیت ازشون قرض گرفت و اون مفهوم بهش میگفتن کایروس، یعنی در واقع فرصت‌ها و امکانات و ممکن‌ها، زمان فرصت‌ها. الان بحران کرونا زمان فرصت‌های جدید و زمان ممکن‌هاست، یعنی ما میتونیم دنیای خودمون رو الان تغییر بدیم. یکی از مفاهیمی که من براش مبارزه میکنم مفهوم عدم خشونت و خشونت پرهیزیه. بتونیم تا اونجایی که میشه خشونت در جوانمون کمتر کنیم، بتونیم برای نسل آتی کار بکنیم، برای بچه‌هامون و نوه‌هامون، تمام اینا مسئله است. آقای جامعه‌گلو وقتمون تقریبا داره تموم میشه و من یک سوال دیگه میکنم، این نقد قول میکنم از آقای حراری که در واقع به عنوان یک انتخاب امروز، البته اون بحثش در نوع مقابله با این ویروس کرونا هستش و میگه که شاید دو انتخاب بسیار مهمی که با آنها مواجه هستیم این است که آیا باید از طریق انزوای ملی‌گرایانه یا با این بیماری مقابله کنیم یا راه همکاری و یک پارچگی بین‌المللی رو برگزینیم. دوم این که در سطح کشور، هر کشور، آیا باید با توسل به نظارت متمرکز و تمامیت خواهانه بر این بیماری غلبه کنیم یا اینکه شیوه یک پارچگی و توانا سازی شهروندان را به کار بگیریم.
دو نکته ای که در این سال آقای حراری مطرح میشه، یعنی همکاری و یکپارچگی بین المللی و یکپارچگی و تواناسازی شهروندان، میتونه اگه به گوش به این حرف گوش داده بشه در واقع فراتر از فقط مقابله با ویروس کرونا باشه. شما فکر میکنید که ضربه کرونا اونقدر بر سر تصمیم گیرندگان دنیا سنگین هست که بتونه این دو راه رو انتخاب بکنن؟ از نظر اقتصادی بله خیلی سنگین بوده، حالا از نظر سیاسی شاید کمتر، به ویژه برای کشورهای لیبرال و دموکراتیک شاید کمتر، برای کشورهایی که درشون دیکتاتوری هست تا اونجایی که میتونن خب به شهرونداشون دروغ میگن، برای اینکه خودشون آدمایی که وحشت دارن از اینکه حقیقت رو بگن و این شفافیت وجود داشته باشه. ولی دقیقاً چیزی که حراری میگه همون نیست که من بهش اشاره کردم، برای اینکه این مقاله اتفاقا مقاله جالبه. حراری مسئله همین همبستگی رو مطرح میکنه و مسئله این نیست که اگر ما میخوایم با کرونا مبارزه بکنیم فقط در سطح ملی نمیتونیم این کارو بکنیم، با در سطح جهانی بکنیم. این بحران کرونا یک تغییر اساسی در وجدان بشر به وجود آورده. بسیار خیلی متشکرم آقای رامین جهانبگلو از شرکتتون در برنامه به عبارت دیگر.